ماجرای جزایر سگان ایران چیه؟ چرا هر چند وقت یه بار امارات سر مالکیت ابو موسی تنب بزرگ و تنب کوچک با ایران وارد دعوا میشه و چند تا کشور دیگه بظاهر دوستمون هم همراهیش میکنن؟ اصلا حق با کیه؟ سلام، سعید حقیقت هستم. تو این قسمت از کانال چرا توپ تاریخچه کوتاه ماجرا و اتفاقات بعدی رو با هم مرور میکنیم. هر چند وقت یه بار یه داد و دعوایی پیش میاد سر 3 جزیره ابو موسی تنب بزرگ و تنب کوچک که تو خلیج فارسن. جزیره ابو موسی جنوبی ترین نقطه خاک ایرانه و از اون طرف فقط 60 کیلومتر تا شارجه امارات فاصله داره. یه جزیره کاملا گرم و شرجی که یه فرودگاه و اسکله داره، چند تا مدرسه و آموزشگاه و بیمارستان و مسجد، پایگاه سپاه و ارتش هم داره و جالبتر این که یه پاسگاه پلیس هم داره که پلیساش ایرانی نیستن، پلیسای محلی شارجه اونجان. چرا؟ جلوتر بهتون میگم. اول ببینیم دعوا سر چیه. یه خطیش اینه که امارات سالهاست تو مجامع بین المللی و رسانه ها ادعا داره که این 3 جزیره مال اوناست. ایران هم همیشه میگه غلط کردی، پا تو از گلیمت درازتر نکن. اما واسه این که بدونیم چرا امارات همچین ادعایی داره و حق با کیه، باید بریم یکم تاریخ رو با هم مرور کنیم، ببینیم اصل ماجرا چی بوده. این 3 جزیره از همون دوران هخامنشی جز خاک ایران بوده. دوره اشکانی و ساسانی هم همینطور. قطر، عمان، بحرین هم جزء قلمرو ایران بوده. تو دوره ساسانی یمن هم به خاک ایران اضافه شد. بعد از شکست ساسانیا و آخرای ایران باستانه که این سرزمین کم کم کوچیک و کوچیک‌تر میشه و بعد این جزیره ها میره تحت قلمرو خلافت اموی و عباسی. تاریخ میره جلو. قرن 16 این جزیره ها تحت اشغال پرتغالیا در میاد. امپراتوری صفوی که شکل میگیره با کمک بریتانیا دکمه پرتغالیا زده میشه. حاکمیت ایران دوباره روی این جزیره برمیگرده. تو دوره افشاریان و زندیان هم همین وضعیت ادامه پیدا میکنه. اما تو دوره قاجار داستان دوباره شروع میشه. بریتانیا فرصت طلبی میکنه سر بحرین که مال ایران بوده و جزیره سیری و این 3 جزیره درگیری به وجود میاره. از فتحعلی شاه قاجار تا ناصرالدین شاه قاجار یعنی حدود 100 سال کشمکش ادامه داشته، اما حاکمیت ایران به طور نسبی برقرار بوده. دولت بریتانیا بالاخره طی 2 عهدنامه به اسمای مجمل و مفصل، اگه تلفظش درست گفته باشم، تو سالهای 1809 و 1812 مالکیت ایران بر کل خلیج فارس رو به رسمیت میشناسه. یه نکته ریزی البته این وسط هست. ایران چیکار میکرده؟ طبق قراردادایی این جزیره ها رو به سری از شیوخ عرب برای زندگی و بهره برداری اجاره میداده. شرط این اجاره ها هم این بوده که اون شیخ‌های عرب تابعیت ایران رو بپذیرن. مثلا جزیره لنگه و جزیره قشم رو اجاره داده بوده به خاندان قاسمی. اونا هم تابعیت ایران رو پذیرفته بودن. همون قاسمی ها الان حاکمای شارجه و رأس‌الخیمه. میایم جلوتر. تو سال 1904 گمرک ایران دست موسیوی بلژیکی بوده به اسم دامرین. یه روز میره میبینه قاسمی‌ها برداشتن پرچم شیخ شارجه رو به جای پرچم ایران تو این جزیره بلند کردن. برخورد ایران چی بوده؟ یه سری تفنگچی ایرانی میرن میگن اسطوراخچیا شما با اجازه کی به پرچم ایران دست زدید؟ پرچم شارجه رو میکشن پایین، پرچم ایران رو اونجا علم میکنن. بریتانیا دوباره قاطی میکنه، میزنه زیر اون عهدنامه‌ای که با ایران داشته. زیر بار این که پرچم ایران بالا باشه نمیره. به خاطر فشار دولت بریتانیا و ضعفی که ایران دوچارش بوده دوباره پرچم میاد پایین. خب ایران تو اون زمان که زور جنگیدن با نیروی دریایی بریتانیا رو نداشت. به خاطر همین قرار میشه تا زمانی که مذاکره ها ادامه داره هیچ کس اونجا پرچم بالا نبره. منتها این اتفاق نیفتاد. بریتانیا به قجرها یه بیلاخ نشون داد. اداره امور جزایر سگانه رو به شیخ رأس‌الخیمه و شارجه سپرد. مملکت ایران هم که صاحب نداشت قربونش برم. مظفرالدین شاه همه پولای ایران رو به ما تحت گاو زده بود، همش وام میگرفت و میرفت اروپا اشغال.
از اون سالا داستانا ادامه داشت تا حدود سال 1349 خودمون. این سالا سالای افول امپراتوری بریتانیا بود. سال 1346 بریتانیا نیروی نظامی خودش رو کلاً از خلیج فارس میکشه بیرون. قبل از خروج بریتانیا محمد رضا شاه پهلوی یه دیداری با شیخ راشد بن سعید آل مکتوم حاکم دبی داره و توی این دیدار این جمله رو به حاکم دبی میگه: مال دزدی که انگلیس‌ها از ما گرفتن الان دست شارجه و رأس الخیمه است. این جزیره ها مثل 7 تیریه که به طرف قلب ما نشونه گرفته شده. ایران تحت پادشاهی محمد رضا شاه به سمت قدرتمندتر شدن پیش میرفت. همین افول بریتانیا و وطن دوستی شاه باعث میشه که ایران دست به کار بشه و 9 آذر سال 1150 با اعزام نیروهای نظامی به این 3 تا جزیره پرچم شیر و خورشید ایران رو برافراشته کنه و سالها درگیری و کشمکش تموم بشه. البته تو همین سالا شاه باج میده و بحرین از ایران جدا میشه. امارات هم که هنوز کشور رسمی نبوده، به جای یه تعداد شیخ نشین بادیه نشین تو همین زمان تبدیل به یک کشور میشه. خب قبل از اون اصلا امارات یک کشور نبوده. بحرین، قطر 7 تا شیخ نشین به اسمای ابوظبی، دبی، شارجه، رأس الخیمه، عجمان، فجیر و ام القوین که بهش میگفتن امارات متصالح، همه اینا تحت حمایت بریتانیا بودن و امور دفاعی و نظامی و سیاست خارجیشون رو رسما سپرده بودن به لندن. خلاصه سال 1971 یعنی همون 1350 خودمون، حاکمیت ایران بر جزایر ابو موسی، تنب بزرگ و تنب کوچک به طور کامل و رسمی اعاده میشه. یادمون باشه بریتانیا افول کرده بود. آمریکا درگیر جنگ ویتنام بود اون موقع. شاه هم نگران بود که امنیت خلیج فارس چی میخواد بشه. حتی کویت و عربستان هم که تو منطقه یک کشور مستقل بودن توان نظامی نداشتن. عربستان انقدر ضعیف بود که وقتی درگیر جنگ با یمن جنوبی میشه ایران براش مستشاره و نیرو و تجهیزات نظامی میفرسته. شاه نگرانی از سمت روس‌ها هم داشت، اما خب ایران قدرت نظامی نوظهور منطقه بود و ارتشش پیشرفته و تجهیزات هوایی و ناوهای دریایی پیشرفته‌ای رو داشت. پس دست به کار میشه و جزیره ها رو صاف میاره زیر پرچم ایران، یعنی همون جایی که باید باشه. الان چه زمانیه؟ 1971، یعنی 7 سال قبل از اینکه دوباره اسلام به ایران حمله کنه و انقلاب بشه. خب این از تاریخچه ماجرا. حالا الان چه خبره؟ بهتون میگم. قبلش اما این سوال رو جواب بدیم که اصلا چرا این 3 تا جزیره اهمیت دارن؟ اینا که 3 تا جزیره کوچیک به نظر میرسن، اصلا چه اهمیتی داره دست کی باشه؟ بله به نظر کوچیکن و بی اهمیت، اما مرز کشور تو گسترش میده. موقعیت استراتژیک خیلی مهمی هم دارن. شاخ خلیج فارسن، پس از نظر نظامی هم خیلی مهمن. از نظر تجاری و رفت و آمد و کنترل تو مسیری که حمل و نقلای بین المللی زیادی هم انجام میشه خیلی اهمیت دارن. امارات کشور کوچیکیه، اگه بتونه این 3 تا جزیره رو بگیره کلی به مرز و کنترلش اضافه میشه. این چند تا دلیل کافیه برای اینکه همه دندون تیز کنن برای این بخش از خاک ایران. همونطوری هم که دیدین ربطی نداره که کشور تو اوج پادشاهی سلطنتی باشه یا تحت حاکمیت آخوندهای شیعه، تو هر حالتی همه دندون تیز کردن براش. حالا که تو سالهای ابتدایی قرن 14 هستیم، با اینکه قبلتر گفتیم که این قائل ختم شده بود و مالکیت ایران تثبیت شده بود، چی میشه هر از چندگاهی صدای این اماراتی‌ها در میاد و ادعا میکنن روی این جزیره‌های ایرانی؟ اولین دلیلش اینه که درسته که اماراتی کشور خیلی کوچیکیه، اما وقتی یه مقدار قدرت نظامی پیدا میکنه و مثل ما مرگ بر آمریکای شعاری نمیگه و از اون ورم قدرت اقتصادی بزرگی میشه و روابط بین المللیش هم قوی میشه، شاخکاش تیز میشه که بذار دوباره یه سنگی بندازن. شاید تونستم خاکم رو گسترش بدم. ببینین امارات نزدیک 10 میلیون جمعیت داره و حدود 92 میلیارد دلار درآمد. ایران حدود 90 میلیون جمعیت داره، 57 میلیارد دلار درآمد. یعنی جمعیت ایران 8-9 برابر اماراته، اما درآمدش حدود نصف اماراته و خب این یعنی قدرت امارات. خب همین قدرت هم قلقلکشون میده که هر از گاهی اگه زورشون رسید سر این پرونده رو دوباره باز کنن. دلیل بعدی و البته تنها استدلال اماراتی‌ها اینه که چون این جزیره ها
تو قرن 19 میلادی تحت کنترل شیوخ قاسمی بوده و بعد از اون کشور امارات شکل میگیره، پس این جزیره ها مال اوناست. با این استدلال آبکی ایران هم میتونه بره بگه چون سوریه و مصر و لیبی و ارمنستان و افغانستان و تاجیکستان و عراق و ترکیه تو دوره پادشاهی هخامنشی مال ایران بوده، پس رد کن بیاد مال ماست. این استدلال اصلا منطقی نیست. یه دلیل دیگه‌ش هم ضعف حکومت داخلی ایران تو بعضی از زماناست. هر موقع که ایران تو موضع ضعف بیشتری از جهت روابط خارجی و وضعیت اقتصادی بوده، صدای بیشتری از اماراتی‌ها شنیده شده و ایران توان کمتری برای مقابله داشته. نمونهش همین پارسال تو نشست مشترک همکاری‌های روسیه و کشورهای عربی یه بیانیه تنظیم میشه که موضع مالکیت جزایر سگانه بره به دیوان دادگستری بین‌المللی. کشور دوست و برادر آخوندام یعنی همین روسیه خیلی شیک پای این بیانیه رو امضا میکنه. یا همین هفته پیش بشار اسد نور چشمشون از یه بیانیه ضد ایرانی دیگه این شورا حمایت میکنه. چرا؟ چون ایران توی موضع ضعفه، چون نمیتونه به داداشیاش توی روسیه و سوریه بگه بالا چشتون ابروه، چون نمیتونه به چین و روسیه و جدیداً سوریه از گل نازکتر بگه. خلاصش این که اوضاع خیلی خیته. اون چیزی که من یاد گرفتم اینه که راجع به تمامیت ارضی کشورت بدون اینکه به این فکر کنی که از حکومت خوشت میاد یا نه، طرفدار آخوندا هستی یا نیستی، اصلا مهاجرت کردی یا نکردی، باید حساس باشی. چون تهش منافع اون خاک از جنگلاش گرفته تا دریاهاش و زیباییاش و آیندهش مال تو، خانواده و جامعته و این یعنی هویت ایرانی. این نظر منه. شما هم اگه موافقین لطفاً ویدیو رو لایک کنین. اگه هنوز کانالم سابسکرایب نکردین همین الان انجامش بدین و تو کامنت ها بگین که به نظرتون آخر این ماجرا چی میخواد بشه.